آقای دکتر سعدوندی اقتصاددان، ایشون هم ارتباطتون برقراره. آقای دکتر سلام، شبتون بخیر. سلام عرض می‌کنم خدمت شما به دکتر پرویزیان و هموطنان عزیز و مهمانان گرامی برنامه، به خصوص جناب آقای دکتر تیمور رحمانی که صحبت بسیار خوبی رو فرمودند و شنوا بودیم. در خدمت شما هستم. آقای دکتر، تا اینجا شما نکته خاصی خودتون می‌خواید مطرح بکنید یا من سوالمو بپرسم از شما؟ من فقط می‌خواستم تشکر کنم از آقای دکتر رحمانی به خاطر مطالبی رو که فرمودند. شاید به نظر بدیهی برسه که بالاخره کشورها اگر قرار هست پیشرفت کنن، دولت باید کالای عمومی رو فراهم کنه و در اختیار قرار بده، ولی واقعیت این هست که این نکته‌ای که شاید به نظر خیلی ملموس هم برسه، خیلی عادی هم به نظر برسه، ولی سالهای ساله که در کشور ما مورد غفلت جدی قرار گرفته. دولت در عرصه‌های وارد شده که اصلا نباید وارد می‌شد، مثل خودروسازی که آقای دکتر باز اشاره فرمودند، و در زمینه‌هایی که دولت می‌بایست وارد می‌شد، مثل ساخت راه آهن، مثل افزایش ارتقای آموزش به خصوص آموزش فنی و حرفه‌ای و آموزش‌های کاربردی، می‌بینیم که کاملاً مخذول مونده. هرچند که ممکنه مدارس ما، مدارس دولتی، هنوز فائق باشند، هنوز نقش اصلی رو در آموزش مثلا در آموزش قبل از دانشگاه داشته باشند، ولی واقعیت این هست که اون آموزشی که به طور مشخص برای توسعه ما احتیاج داریم، آموزش‌های کاربردی و فنی حرفه‌ای هست که در بسیاری مواقع رها شده در دست نامرئی بازار. یعنی همه مسائل به نظر میسه یک گونه‌ای در طی سالیان سال معکوس بوده. یعنی من بارها عرض کردم از دهه 50 تا امروز سیاست‌های اقتصادی ما یک سری سیاست‌های خاصی بوده که متأسفانه وضعیت کشور رو به اینجا کشانده است. اما نکته دیگری که باز من خیلی خوشحال شدم آقای دکتر رحمانی فرمودن در مورد این هست که کالای عمومی فقط احداث زیر ساخت مثل مثلا جاده و راه آهن نیست، بلکه مثلا حقوق اثبات حقوق مالکیت و تقویت حقوق مالکیت بسیار بسیار مهم است، یا مسئله تسهیل کسب و کارها. شاهد بودیم در طی سالیان سال تعداد اقتصاددانهایی که در زمینه تسهیل کسب و کار اظهار نظر میکردن بسیار بسیار محدود بودند، اما خدا رو شکر میبینیم که داره گسترش پیدا میکنه. افراد متوجه میشوند که طرف عرضه اقتصاد بسیار مهم هست در سیاست گذاری های اقتصادی. حتی در سیاست گذاری پولی، ترانزمیشن مکانیزم یا مکانیزم انتقالی که در مثلا سیاست پولی استفاده میشه، اصلا کارایی نخواهد داشت مگر اینکه شما سعی کنید که کسب و کارها رو تسهیل کنید و اجازه بدهید که منابع پولی جذب در واقع تولید بشود، جذب ایجاد اشتغال بشود. اگر مانع ایجاد کنیم در بر سر راه ایجاد اشتغال، مشکل پیدا میکنیم. البته من یک نکته ای رو اختلاف نظر کوچکی با آقای دکتر دارم و اون این هست که در ادبیات توسعه روی مسئله coordination problem یا مسئله هماهنگی خیلی تاکید میشه. یعنی اینکه در برنامه مثلا بیاد که مثلا صنعت پتروشیمی چقدر رشد کنه، صنعت فولاد چقدر رشد کنه، و اینکه ما سعی کنیم که یک در واقع رشد متوازنی داشته باشیم و از اون طرف هم توسعه پایدار و متوازن داشته باشیم، این هم یکی از نقش هایی هست که دولت باید در اقتصاد در دست بگیره و انجام بده. البته من نکته ایشون رو متوجه شدم که منظورشون این بود که دولت که نباید پتروشیمی بسازه، مثلا محصولات پتروشیمی تولید کنه. ما تعداد زیادی همین الان شرکت‌های تولیدی محصولات پتروشیمی داریم که اگر که در طی این چند ماه گذشته این شرکت‌ها رو باشون مقابله نشده بود در از جهت‌های مختلف، میتونستن به روند توسعه خودشون ادامه بدهن. ما تعداد زیادی شرکت مثلا تولید قطعات خود رو داریم، لاستیک سازی داریم، اینها متاسفانه در چند ماه گذشته وضعیت خوبی ندارند و اگر که اجازه داده میشد این شرکت ها پیشرفت کنند بسیار مؤثر بود. حالا برای اینکه اینها پیشرفت کنند و این پیشرفت متوازن باشد، معمولا دولت یک نقش کوردینیتوری یا یک نقش هماهنگ کنندگی رو باید به عهده بگیرد. اگر سوالی باشه من در خدمتتون هستم. آقای دکتر سعدوندی، من یه نکته می‌خواستم برگردم و از شما بپرسم، به هر حال چون در حوزه اقتصاد پولی شما شناخته شده هستید. آقای دکتر رحمانی هم گفتن که ایشون خیلی واضح و سریع گفتن با پول و بانک شوخی نکنید و اینها. قبل‌ترش هم ایشون گفتن که بهتره که دولت تصمیم بگیره چه کارهایی نمی‌خوام انجام بدم، یه کارهایی نکنم که مثلا ثبات اقتصادی به هم بریزه. کاش مثلا بگیم چه مثلا دولت بگه آقا من تو برنامه هفتم توسعه هر کاری میکنم اقتصادو پولی نمیکنم، نمیرم سراغ پای پولی، یا شبکه بانکی رو وادار نمیکنم که اون بره دوباره از بانک مرکزی
باعث بشه که اتفاق بیفته. یه مقدار میخوام با در واقع حوزه پولی برنامه هفتم رو شما بگید به نظرتون چه اولویتایی رو باید داشته باشه. بله بسیار استفاده کردیم. البته من میخوام یک نکته رو اضافه کنم، چون احساس میکنم که ما کشوری هستیم که از افراط به تفریط میرویم، از تفریط به افراط باز میگردیم و حاضر نیستیم که این اعتدال رو بپذیریم. جالب اینجاست که معنی لغوی اقتصاد همین اعتدال و میانه روی هست، ولی در عمل میبینیم که متاسفانه در واقع اعتدال رو در سیاست ها نداریم. بله با پول نباید پول پاشی کرد، با پول نباید شوخی کرد، با بانک نباید شوخی کرد، به نحو احسن با بازار سرمایه هم نباید شوخی کرد. دقت میفرمایید؟ یعنی اینکه ما الان تئوری هایی، بعضی از دوستان تئوری هایی دادن که حالا شما مثلا سیاست انقباضی در پیش بگیرید، بازار سرمایه ممکنه دو روز مثلا فعالان اعتراض کنن بعد مشکل حل میشه. دقت بفرمایید، اینجوری نمیشه اقتصاد رو اداره کرد. اقتصاد الان ما یک کشوری هستیم 85 میلیون سکنه ایران هستن، چند میلیون هم ایرانی خارج از کشور داریم. اگر کسی میخواهد اقتصاد ایران رو نجات بده، باید به همه این افراد توجه کنه. باید شرایطی فراهم کنه که سرمایه گذار ایرانی از خارج از کشور جذب بشه و باید شرایطی فراهم بشه به سهامدار ما که به دولت اعتماد کرده، به در واقع نظام اعتماد کرده، این دل سرد نشه، از بازار خارج نشه. خروج پول حقیقی از بازار که مدت هاست ادامه داره، این مستقیما تبدیل به تورم خواهد شد. اون پولی که میتونست در بازار سرمایه گردش کنه و اتفاقا جلوی تورم رو بگیره و اتفاقا موجب رشد اقتصادی بشود اگر مکانیزمش برقرار بود، در شرایط فعلی که این پول ماه هاست داره از بازار خارج میشه، قطعا متضرر خواهیم شد. پس من دعوت میکنم عزیزان، اساتید عزیز رو به اعتدال و میانه روی در اعمال سیاست ها. اما اینکه نکته‌ای که جناب آقای دکتر رحمانی فرمودن کاملا درسته، ما سالیان سال هست داریم پول پاشی میکنیم و اگر پول پاشی هم یک زمانی نکردیم، متاسفانه بدتر از پول پاشی ارز پاشی انجام دادیم، بدتر از ارز پاشی رانت پاشی انجام دادیم و این یک دور باطلی هست که مرتب ادامه پیدا کرده و باید یک زمانی متوقف بشه. چه اشکالی داره که ایران برای 10 سال به دهه 1340 برگرده؟ شما جناب دکتر پرویزیان، شما به یک حالت ناباوری و حتی با طعنه فرمودید که نرخ رشد بهره‌وری بالای 3% 3.5%. من به جرأت خدمت شما عرض میکنم که قطعا میتونیم نرخ رشد بهره‌وری بالاتر از این رقم هم داشته باشیم. فرمودید نرخ رشد اقتصادی 8%. من به جرأت خدمت شما عرض میکنم ما میتوانیم نرخ رشد اقتصادی بالای 8% هم داشته باشیم، منتها نه با این شرایط، نه با این شرایط که کارشناسان مبرز اقتصادی به کنار هستند و افرادی که من افرادی رو میشناسم، سیاستگذاری مهمترین سیاست گذاری های کشور رو انجام دادن، عذر میخوام، اگر خودشون انجام ندادن دخیل بودن در مهمترین سیاستگذاری های اقتصادی کشور. اینها حتی یک سال اقتصاد نخوندن و به اینها اعتماد شده به عنوان متخصص متبحر متعهد. این عزیزان اومدند و تصمیم گیری کردند و در مدارج بالای سیاستگذاری در اقتصاد ایران حضور دارند. تا وقتی که ما به علم و تجربه بشری احترام نمیگذاریم، به دستاوردهای علمی که در دنیا در اختیار همه این ملل هست، در اختیار کشور عراق هست، در اختیار کشور افغانستان هست، در اختیار کشور روسیه هست و این کشورها توانستن از همین دستاوردهای بشری استفاده کنند، از همین علم و دانش بشری استفاده کنند و نرخ تورم رو به شدت کاهش بدن و در هر سه این کشورها که من خدمتتون عرض کردم نرخ تورم سالهاست که تک رقمی است. تا وقتی که ما همون راه رو نرویم و به کارشناسان و به علم احترام نگذاریم، مطمئن باشید وضعیت ما تغییر چندانی نخواهد داشت. ما باید، بله، ما یکی از معضلات بزرگی که در این 50 سال گذشته از دهه 1350 تا امروز داشتیم، مسئله سیاستگذاری پولی بوده که متاسفانه فاجعه ای است که میشه در مورد این فاجعه کتاب نوشت. من در خدمتتون هستم.
آقای دکتر همین بحث رو میخوام یه مقدار ادامه بدید، واقعا بحث پولی رو چطور باید بالاخره این رو گفت و تجزیه تحلیل کرد که با افزایش پایه پولی و یا حتی بعضا فکر میکنن بعضا این روزا میشن میخوام میگن حالا دلار میاد وضعمون خوب میشه، خب این رو هم توضیح دیدیم که آقا این دلاره که ریال نیست، با دلار که تو بازار خرید نمیکنید که، ما به ازاش دوباره از طریق تسعیر یعنی افزایش پایه پولی و این دلار بعد تفکیک بشه و این نباید بیاد اینجوری تو اقتصاد خرج بشه. این رو میخوام یه مقدار شما بیشتر راجبش توضیح بدید، به خصوص بیننده‌های ما همه که اقتصاد خوانده نیستن اما علاقمند به مباحث اقتصادی هستن و با معیشت و زندگیشون هم سر و کار داره. این رو هم یه مقدار تشریح بفرمایید دکتر. من تشکر میکنم از شما که این مطلب رو مطرح فرمودید. ببینید من سال هاست، من الان 6 سال هست که روی این مسئله تاکید میکنم که بودجه ارزی باید از ریالی تفکیک بشه. البته یکی از عزیزان اقتصاددان که در برنامه‌های شما هم بعضی وقت‌ها حضور پیدا کرده ایشون فرمودن که ما قبل از اون هم گفته بودیم، ولی متأسفانه گوش شنوایی وجود نداره. ما مهمترین دلیل طولانی ترین دوره تورمی جهان که مختص کشور ما هست، ما طولانی ترین دوره تورمی تاریخ بشریت رو داشتیم. دلیل عمده این در واقع دوره تورمی افزایش ذخایر خارجی بانک مرکزی است. بارها و بارها و بارها عرض کردم خدمت شما که باید و خدمت ملت عزیز و شریف ایران، من درس کردم که باید بودجه ارزی از بودجه ریالی تفکیک بشود. اگر بودجه ارزی از بودجه ریالی تفکیک بشود، منابع خوب ارزی در اختیار داریم که صرف ساخت اینفراستراکچر بکنیم، مثلا صرف ساخت راه آهن بکنیم، مثلا صرف ساخت بندر فرودگاه. یعنی ما الان در از نظر زیر ساخت ها در سطح کشور جهان چهارم هستیم، در حالی که خب از اون طرف هم خدا را شکر مثلا صنعت پتروشیمی ما، صنعت فولاد ما، صنعت خودروی ما خیلی پیشرفت کرده، ولی زیر ساخت نداریم متاسفانه. نه زیر ساخت های فیزیکی داریم، یعنی زیر ساخت های فیزیکی ایران مثل مسئله راه آهن یک فاجعه است. من فکر میکنم راه آهن ایران الان از راه آهن 100 سال پیش هند پایین تر هست، یعنی از نظر کمی و کیفی و خدمات دهی. خب اینها باید اصلاح بشه. متاسفانه منابع رو به این بخش مهم اقتصادی متاسفانه تخصیص ندادیم. یک سری زیرساخت‌ها داریم مثل زیرساخت بانکی. اصلا این وضعیت نظام بانکی که ما در ایران داریم در دنیا بی‌سابقه. به عنوان متخصص بانکداری، به عنوان فردی که 10 سال مسئول تدریس بانکداری در یکی از دانشگاه‌های معتبر دنیا بودم، به زبان انگلیسی هم تدریس می‌کردم در تمام این سال‌ها خدمت شما عرض می‌کنم، اصلا من جایی ندیدم این وضع از گرفتاری که در نظام بانکی متاسفانه وجود داره. اصلا من ندیدم که انقدر راحت افراد غیر متخصص در مناصب هیئت‌های مدیره و مدیر عامل بانک‌ها منصوب بشوند. بسیاری از افراد روزی که منصوب شدن به عنوان مدیر عامل فلان بانک مطلقاً تحصیل یا تجربه کاری در زمینه بانکی نداشتند. دقت می‌فرمایید؟ این وضعیت باید اصلاح بشه. ما متاسفانه زیر ساخت تأمین سرمایه نداریم، زیر ساخت های فیزیکی هم نداریم، اینها مشکل میشه. اون زیر ساخت فیزیکیشو از طریق تفکیک بودجه ارزی از ریالی میتونیم انجام بدیم. اگر تفکیک بودجه ارزی از ریالی انجام بشه، ما یک اقتصاد دوگانه پیدا میکنیم. اون قسمتی که ارز مصرف کردیم، خرید خدمت خارجی انجام دادیم، اون قسمت میتونه بالاترین کیفیت رو در دنیا داشته باشه. یعنی ما با استفاده از درآمد ارزیمون، من تأکیدم میکنم ما باید با استفاده از درآمد ارزیمون بریم بهترین خط ریلی دنیا رو در ایران تأسیس کنیم. من روی مسئله تأکید میکنم بالاترین کیفیت رو تأسیس کنیم، چون مازاد درآمد ارزی داریم، ولی در مورد درآمد ریالی به شدت کمبود داریم. این در میان مدت باید از طریق مالیات تأمین بشه، در کوتاه مدت راهی نداریم به جز اینکه از طریق اوراق تأمین بشه. این هیاهویی که در مورد اوراق و اوراق حراسی در کشور ایجاد شد واقعا برای بنده به عنوان متخصص پولی و متخصص سیاست‌های مالی برای بنده واقعا مایه شرمندگی بود که چرا ما باید اینقدر در ارائه تحلیل به صورت جمعی دچار مشکل باشیم. اوراق نه فقط اقتصاد رو تضعیف نمی‌کنه، بازار سرمایه رو تضعیف نمی‌کنه، بلکه تقویت می‌کنه. منتها شرط دیگری هم داره، اونم اینه که نرخ بهره کنترل بشه. از طریق عملیات بازار باز بانک مرکزی نرخ بهره رو هم میتونیم کنترل کنیم. اگر بخوام خلاصه کنم، یعنی از طریق سیاست تفکیک بودجه ارزی از ریالی ما میتونیم بدون پرداخت هزینه سنگین
مشکل تورم رو انشالله برای همیشه حل کنیم. آقای دکتر من ببخشید بین به کشور برگردم. همینجا رسید به نکته ای، همکاران دارن به من کمک میکنن. ما همین الان که خب برنامه هست در حال پخش هستش، رئیس محترم جمهوری کشورمون در حال گفتگوی زنده هستن و سخنرانی زنده هستن، دارن صحبت میکنن برای مردم. یه بخش از صحبت‌های ایشون، آقای رئیسی گفتن ما بنامون بر کنترل تورم هست، سالهای گذشته تورم شدید داشتیم، دولت در کنترل تورم موفق شده. در مورد مالیاتشون گفتن که معدیان جدید در امور مالیاتی اضافه خواهد شد، نه اینکه مالیات اضافه بشه. در مورد مسکن هم گفتن اقتصاد پیشران مسکن سازیه، مشکل زمین نداریم، شناساییش زمان بره، وزارت مسکن دنبال میکنه و گفتیم به مردم گزارش بدن و در دولت هم قرار نیست هر کسی تصمیم بگیره، دستگاه اموالشون رو باید در اختیار قرار بدن. اینها در واقع رؤوس مهمترین ساعت هاییست که رئیس محترم جمهوری همین دقایقی پیش به طور زنده گفتند، چون رسید به بحث تورم و خب شخص رئیس محترم جمهوری هم در مورد تورم حساسیت نشون دادن. گفتم این رو من همین الان بگم و ادامه صحبت شما رو بشنویم. من خیلی خوشحالم که جناب رئیس جمهور این مسائل رو فرمودند، اما برداشت من به عنوان یک کارشناس این است که نرخ تورم کاهش پیدا کرده، نه خیلی شدید، اون هم به دلیل کاهش نرخ ارز بوده فعلا. یعنی ما در زمینه سیاست بودجه‌ای و در زمینه سیاست پولی هنوز موفقیت چندانی نداشتیم، هنوز پیشرفت چندانی نداشتیم، هنوز از علم و تجربه بشری متاسفانه استفاده نکردیم و این سیاست ضد تورمی هم که اجرا شده بیشتر از این که نرخ تورم رو کاهش بده تأثیر منفی بر بازار سرمایه گذاشته و در آینده با این وضعیت بازار سرمایه و با نرخ تشکیل سرمایه که منفی هست، یعنی تشکیل ما قبلا خدمت شما که می رسیدیم در این برنامه سال گذشته من عرض می کردم که نرخ رشد تشکیل سرمایه از ابتدای دهه 90 تا امروز منفی بوده. فاجعه از این بیشتر شد، نه فقط نرخ رشد تشکیل سرمایه مثبت نشد، بلکه میزان سرمایه گذاری در کشور از سال 99 یا از سال 98 میزان سرمایه گذاری در کشور از میزان استهلاک پایین تر اومده. دقت می فرمایید؟ من ای کاش جناب رئیس جمهور اجازه می فرمودند که من خدمتشون توضیح بدم، شاید یک مقداری حقایق بیشتری هم میتونست کشف بشه. اما الان امیدوارم که این سیاست ها به موفقیت برسه، ولی وضعیت لااقل بازار سرمایه وضعیت مناسبی رو نشون نمیده. در مورد سامانهای مختلف هم باز دوستان برای من فرستادن که سازکارها و سامانهای جدید دارن رو اندازی میکنن که همه اینا به هم لینک بشن و متصل بشن، به خصوص در حوزه مالیاتی، و ایشون گفتن که افرادی وجود دارن درآمد کلان دارن ولی فرار مالیاتی دارن، ولی کارمند قبل گرفتن حقوقش داره مالیاتش رو میده. اصلاح نظام مالیاتی هم بالاخره یکی از آرزوهای دیرینه حداقل اقتصاددان‌ها سر کشورهای دکتر، درسته؟ قطعاً همین هست. در بلند مدت ما باید همه بودجمون رو از محل مالیات تأمین کنیم و باید دست بکشیم از این درآمد نفتی که متأسفانه با این وضعیت بسیار مخرب والد بودجه میشه. بله قطعاً همین طور هست. نظام مالیاتی، البته امیدوارم بریم به سمت اصلاح نظام مالیاتی. یک صحبت‌های خوبی هم اخیراً مطرح شده. حالا امیدوارم که برنامه ارائه بشه، امیدوارم در عمل هم اتفاق بیفته. مثلا سیستم PIT که پرسونال اینکام تکس هست، یا مالیات بر مجموع درآمد که در تمام کشورهای پیشرفته این نوع مالیات بر افراد اعمال می شود. این سیستم اصلا در ایران وجود نداره. ما اصلا سیستم مدرن مالیاتی در ایران نداریم هنوز. همونطور که از نظر ریلی خیلی عقب هستیم، از نظر مالیات هم متاسفانه از نظر سیستم مالیاتی، نظام مالیاتی وضعیت مناسبی نداریم. البته اما و اگر زیاد داره. مثلا اینکه هنوز تأکید بر درآمد گمرکی هست، درآمد مالیات از واردات هست که این نوع مالیات در دنیا به دلایل متعدد منسوخ شده. اما در مجموع من میبینم که لااقل در گفتمان پیشرفت حاصل شده در این زمینه. آقای دکتر در مورد بحث تورم و سیاست اقتصادی و پولی و مالی هم دوستان به من دارن لطف میکنن اطلاعات رو بر من، چون همزمان زنده اون ورده کانال شبکه های دیگه داره پخش میشه. رئیس محترم جمهور گفتن که کنترل تورم در گروه مدیریت نقدینگی و همینطور رشد اقتصادی کشور، استقراض در بودجه 1401 استقراض از بانک مرکزی نخواهیم داشت، دیگه رئیس جمهور دارن تاکید میکنن، و در سال 1401 هم دنبال رشد اقتصادی 8% هستیم که نشانه هاش داره مشخص میشه و دولت رو این دو مورد حساسه و هفته دو جلسه هم ستاد اقتصادی داریم
و مسئله کنترل قیمت ها خیلی مهمه. حتی این کنترل قیمت رو وقتی ما بحث از تورم میکنیم و پولی نشدن اقتصاد، دیگه بحث کنترلی رو آقای دکتر شما توضیح بدید بیشتر. بله، ببینید ما یک مدلی داریم، هنوز همون مدل داره عمل میشه. ما تصورمون این هست که وقتی قیمت ها بالا میره، اگر سیاست داغ و درفش داشته باشیم، این سیاست مؤثر خواهد بود. خیلی برای من عجیبه که چرا نگرش علمی جا نمیفته در کشور ما. خب بررسی کنیم در 50 سال گذشته از دهه 1150 که بودجه نفت رو وارد، یعنی درآمد نفت رو وارد بودجه ریالی کردیم و پای پولی افزایش پیدا کرد، ما طولانی ترین دوره تورمی تاریخ بشر رو داشتیم که خدمتتون عرض کردم. خب از اون طرف همواره از دهه 1150، از قبل از انقلاب، ما با مثلا بازاریان در میافتاد دولت گذشته و داغ و درفش بود و به سعی میکردن از طریق زور و اجبار قیمت گذاری انجام بدهن و این قیمت گذاری ها فقط یک در واقع نتیجه مشخص داشته و اون این هست که بنیه سرمایه گذاری و بنیه تولید ما به شدت تضعیف شده. من مثال میزنم خدمت شما، هیچ باکی هم ندارم. ببینید همین چند ماه گذشته که اجازه افزایش قیمت لاستیک رو ندادیم، از اون طرف مواد اولیه صنایع لاستیکی حدود 100% رشد کرده و افزایش پیدا کرده، حداقل برخی از اون مواد اولیه تا 100% افزایش قیمت داشتن. خب ما یک صنعت بالنده‌ای مثل صنعت لاستیک داشتیم که در یک سال دیگه ممکنه ورشکست بشه، یعنی صنعتی که سرآمد بوده در کشور ما، سرآمد بوده بعد از تحریم ها، دقت بفرمایید، یعنی زمانی که ما تحریم بودیم بالاخره یک صنعتی مثل صنعت تولید لوازم خانگی یا صنعت لاستیک بالاخره داشتن به کار خودشون به خوبی ادامه میدادن، ولی خودمون رفتیم به سمت تخریب. سیاست های قیمت گذاری هیچگاه در هیچ کشور دنیا در هیچ وهله زمانی نتوانسته جلوی تورم رو بگیرن و من اینجا به ذرس قاطع خدمت شما عرض میکنم این سیاست ها ادامه پیدا کنه، فقط و فقط تأثیر منفی بر سرمایه گذاری خواهد گذاشت، تأثیر منفی بر رشد اقتصادی کشور خواهد گذاشت، تأثیر منفی بر اشتغال خواهد گذاشت. آقای دکتر سعدمندی رئیس محترم جمهور در مورد ارز 4200 هم صحبت کردن و گفتن که خب اون چیزی که در بودجه قرار داده شده بوده، ما شهریور که شروع کردیم مبلغی نبود، 8 میلیارد دلار 4200 دولت قبل مصرف کرده بود، کلا 8 میلیارد مصوب بودجه در واقع 1400 بود که تو همون 5 ماه اول گویا مصرف شده بود، تموم شده بود. ایشون گفتن شوک و غافلگیری برای مردم هم قبول ندارم، تلاش کردیم، 4200 هم مشکلات ایجاد کرده. حتی من میدونم شما دقیقاً کاملا موافق حذف 4200 هستید، من راجبش مقدار خودم به شخصه نگرانی دارم که خب حالا این حذف شود، حداقل از طریق انتظارات تورمی آیا یه سری گروه های کمتر درآمد کمتر رو دچار مشکل نخواهد کرد؟ آیا شناسایی شدن که از این حمایت بشود؟ اینا راجبش سوال هست. بله ایشون گفتن در این ارز 4200 رانت و فساد هم بوده، اما به هر حال اجماع مجلس و دولت باید باشه و اقناع کارشناسی صورت بگیره. ایشون از رسانه ملی هم در واقع به نوعی قدردانی کردن، گفتن داره خوب کار میکنه و بحث میکنه، از کارشناسا استفاده میکنه که به جایی که به وارد کننده بدیم این در واقع بحث ارز 4200 و مبلغشو بیاریم به مصرف کننده بدیم یا با کارت اعتباری. در مورد گزینه‌های مختلفشون توضیح دادن، ولی تاکید کردن نسبت به دارو و نان این اتفاق نمیفته، حذف ارز 4200 و اجماع نخبگانی باید صورت بگیره. در مورد بورس هم ایشون، چون در مورد بازار سرمایه شما گفتید، در مورد بورس هم گفتن ما میراثدار دولت قبل هستیم، نگرانی مردم هستش، با تبلیغات زیادی اومدن سهام خرد خریدن، اکثر سهامداران سهامدار خرد هستن. به هیچ میگه ایشون گفتن در دولت هم اعلام کردن به هیچ عنوان بورس نباید قلک و تامین کسری دولت باشه. حالا به هر حال ایشون فرمودن، کاملا هم درست میفرمایند، ولی خب این روزها هم هر روز تابلو بورس قرمز پوشه. در خدمتیم آقای دکتر، با توجه به نکاتی هم که رئیس محترم جمهور گفتند، برداشت شما از اینها چیست و فکر میکنید که این اهداف خوب در برنامه هفتم چگونه باید منعکس بشه؟ بله ببینید، من یک تشکر کنم از رسانه ملی، به خصوص شبکه ایران کالا، برنامه چشم‌انداز که کارشناسان متعددی با عقاید مختلف رو شما با سعی سطح پذیرفتید و اجازه دادید که صحبت‌ها انجام بشه و صحبت‌ها صورت بگیره. در مورد اینکه جناب رئیس جمهور هم در مورد اجماع نخبگانی صحبت کردن، بنده کاملا همسو هستم با جناب رئیس جمهور که باید اجماع نخبگانی شکل بگیره، اما سوال این است که نخبه چه کسی است؟ ببینید این یک سوال مهمی است که به نظر من بدون پاسخ مانده فعلا.
و امیدوارم که در این مورد هم یک گشایش ایجاد بشه که آیا نخبه همون افرادی هستند که الان وضعیت اقتصاد ایران رو تا امروز به اینجا رسوندن، یا نخبه کسانی هستند که به علم و تجربه بشری مجهز هستند. این اگر حل بشه فکر کنم خیلی از مشکلات اقتصادی کشور حل بشه، نه فقط مشکلات اقتصادی، بسیاری از معضلات دیگری که در اقتصاد در جامعه ایران هست انشاءالله ممکنه حل بشه. من خیلی خوشحالم این مسئله که فرمودن اجماع نخبگانی انشاءالله شکل بگیره. همین روشی که برنامه چشم‌انداز داره امیدوارم که در سطح کشور اجرایی بشه. در مورد ارز 4200 بالاخره ببینید اظهار نظرهای متعددی شده، باز هم در همین مسئله افرادی اظهار نظر کردند که صلاحیت کافی رو نداشتند، افرادی هم بودند از روی دلسوزی، از روی نظرهای کارشناسی بالاخره در دو سر طیف قرار گرفتند. برخی از افراد معتقد بودند که 4200 بسیار لازم هست، حتی اعتقادی بوده نه فقط در مورد 4200، مثلا فرد استاد اقتصاد که مقام بسیار بالایی هم در کشور دارن اعلام کردن حتی نرخ 4000 تومان ارز رو امروز از نرخ مثلا 26000 تومان برسونیم به 4000 تومان. ببینید این جور در واقع اظهار نظرها هم صورت میگیره. این عزیزان هم بالاترین مقامات کشور هستند، بالاترین تجربیات رو داشتن، بالاخره از این طیف داریم. با یک کسی مثل بنده که معتقدم که کاهش نرخ ارز به بیماری هلندی می انجامد و شاید تثبیت نرخ ارز در این نرخی که الان هست به نفع اقتصاد ایران باشه و بنده توصیه می کنم، ولی کاهش نرخ ارز یا کاهش قیمت دارایی ها یا کاهش قیمت های نسبی به کاهش تورم نمی انجامد. اگر شک داریم اجازه بدید ما قیمت ارز رو بیاریم پایین با استفاده از درآمد نفتی، ببینیم آیا مجدداً بیماری هلندی مثل زمان دولت تدبیر و امید که بعد از برجام مطلقاً موفقیتی در اعمال سیاست‌های اقتصادی نداشت، آیا ما به دوران دولت تدبیر و امید برمیگردیم یا اینکه با کاهش قیمت ارز نرخ تورم کاهش پیدا خواهد کرد؟ بنده خیلی بعید میدونم نرخ تورم کاهش پیدا بکنه، یعنی به صورت قاطع خدمت شما عرض میکنم که با این روش‌ها ما به جای این که تورم رو درمان کنیم رکود رو در اقتصاد تزریق میکنیم و آثار رفاهی به مراتب شدیدتر از ایجاد تورم در کشور هست. دقت بفرمایید این مسئله رو ما به عنوان آزمایشگاه اقتصادی دنیا طی کردیم. در سال 93 تا 97 اعمال رکود کردیم در اقتصاد، آثار رفاهی که داشت بسیار شدید بود، تورم هم مشکلش حل نشد، بلکه انباشت فنر تورمی داشتیم، در نهایت هم فنر تورمی آزاد شد. یک نکته دیگر هم خدمتتون عرض کنم. الان شما فرمودید از قول جناب ریاست محترم جمهور که در زمانی که دولت گذشته دولت رو تحویل داده، یعنی در 5 ماه اول سال، دولت گذشته 8 میلیارد دلار تخصیص ارز 4200 داده، اونم در شرایط تحریمی. برای اینکه بدونید 8 میلیارد دلار چقدر زیاد هست، ما فقط اگر می‌خواستیم راه آهن بکشیم از چابهار تا سرخت، که شاید به باور بنده جزء 5 طرح مهم عمرانی ایران هست در شرایط فعلی، ما اگر می‌خواستیم این راه آهن رو بکشیم با یک مبلغی در حدود 1 میلیارد دلار می‌تونستیم این راه آهن رو بکشیم. اگر می‌خواستیم این راهن دو خطه باشه، یک چیز مثلا حدود 1.5 میلیارد دلار، اگر می‌خواستیم دو خطه و برقی باشه، یک چیز حدود 3 میلیارد دلار ما می‌تونستیم این راهن رو بکشیم و شرق کشور رو کلاً متحول کنیم و حتی شاید مهاجرت معکوس به شرق کشور شکل می‌گرفت، یعنی افراد می‌رفتن در شرق کشور، شهرها آباد می‌شد، صنایع ایجاد می‌شد با همین طرح راه آهن بسیار مهم چابهار سرخت. این حد اکثر اگر می‌خواستیم بالاترین کیفیت‌ها رو هم بسازیم یه چیزی حدود 3 میلیارد دلار هزینه داشته. اما ما فقط در عرض 5 ماه 8 میلیارد دلار منابع غنی و ارزشمند ارزی کشور رو به نام محرومین، به نام مستضعفین صرف تخریب اقتصاد ملی کرد. دقت بفرمایید شما وقتی ارز 4200 اختصاص می‌دهید، یعنی امکان تولید اقتصادی اون کالای خاص رو کلن از بین میبرید. ما الان در زمینه
مواد اولیه دارو متاسفانه در بحران جدی هستیم. تولید مواد اولیه دارومون پایین هست. چرا؟ به خاطر تخصیص ارز 4200. ما در بسیاری زمینه ها ما افتخار داریم که ماهواره به فضا میفرستیم، ولی متاسفانه در تهیه خوراک و دام و طیور با مشکل جدی مواجه هستیم. چرا؟ برای اینکه ارز 4200 تخصیص میدیم، اقتصادی نیست که فعال بخش خصوصی بیاد و در زمینه تولید خوراک دام و طیور فعالیت کند. ما در زمینه روغن نباتی مصرفی، در زمینه در واقع روغن کشی اتفاقا خیلی پیشرفته هستیم در کشور، در زمینه بسته‌بندی روغن بسیار پیشرفته هستیم، حتی امکان صادرات خیلی خوبی داریم. اما در واقع قبل از روغن، یعنی دانه‌های روغنی رو متأسفانه تولید نمی‌کنیم. چرا؟ برای اینکه وابسته است به ارز 4200. و از اون طرف یک مقداری که سرکوب قیمتی مثلا در زمینه قیمت روغن نباتی شکل گرفته، موجب شده که متأسفانه مصرف در واقع خوراکی روغن نباتی در کشور یک چیزی حدود 2 برابر استاندارد جهانی هست. یعنی ما هم در زمینه بهداشت با مشکل مواجه شدیم، هم در زمینه تو رشد اقتصادی و اشتغال متاسفانه سیاستهایی رو که در پیش گرفتیم به اقتصاد ملی صدمه زده. من برداشتم این است که اگر واقعا اگر جناب رئیس جمهور این اجماع نخبگانی رو در عمل پیاده بفرمایند، شاید بسیاری از مشکلات اقتصادی کشور حل بشه. من چند تا دیگه یه بخش دیگه از صحبت ایشون رو دوستان برای من فرستادن بخونم. رئیس محترم جمهوری تاکید کردن، گفتن در سالهای اخیر به دلیل شرایط تورمی حقوق کارمندا کفایت زندگی رو نمیده. در ماه‌های اخیر دولت قبل تلاش کرد که تناسب سازی حقوق این اتفاق بیفته، ولی منابعش در لایحه پیشنهادی دولت قبل مشخص نشد. نباید قشر یا سازمان خاصی رو مشکل حل کنیم، بلکه باید مشکل کل 80 میلیون رو و مشکل جمهور رو حل بکنیم. لایحه‌ای داشته باشیم، نظام هماهنگ، نه هر دستگاهی مستثنا مثل قبل، نظام هماهنگ پرداخت به تمام کارکنان دولت، نه نظام چانه زنی. ایشون گفتن حتما میدونیم حقوق کمه. خب حداقل خدا رو شکر میدونن که حقوق کمه. خواهشان از همه اقشار و کارکنان دولت، چه رسمی چه شرکتی، اینها خواستن همراهی بکنن، گفتن صبوری بکنید، واقفیم، جمعی مأمور شدن، کار به زودی آماده میشه، به دنبال عدالت در پرداخت هستیم. درباره این نکته بسیار مهمه که کارمندان دولت بدونن که وقتی کارمند دولت هستن، یه عده خاص دیگه‌ای به اسم کارمند دولت مستثنا نیستن و یک درآمد جوری دیگه‌ای داشته باشن. این بسیار نوید بخش هستش، ان شاءالله که هرچه سریعتر آماده بشه. این هم آقای دکتر نکته پایانی اگر در مورد برنامه هفتم لازم به ذکر میدونی در خدمتتونیم. بله، من بالاخره مباحث خیلی خوبی دوستان عزیز، اساتید محترم در این برنامه اشاره کردند و در روزهای گذشته هم شما زحمت کشیدید و برنامه بسیار خوبی رو ترتیب دادید. البته امیدوارم که گوش شنوایی باشد، ولی در زمینه تهیه برنامه‌های توسعه کشور حتی در گذشته این باب بود، این سنت بود که از در واقع صاحب نظران دعوت میشد که اظهار نظر کنند، استفاده میشد از نظر صاحب نظران. من به عنوان صاحب نظر الان خدمت شما عرض میکنم که در این مورد این دفعه اصلا این قضیه اصلا نبوده است. در زمینه تهیه بودجه سال 1401 بنده به عنوان کارشناس اقتصاد کلان خدمت شما عرض میکنم که هیچ گونه تعاملی نه مجلس، نه سازمان برنامه، نه دولت، نه ستاد اقتصادی دولت متاسفانه ندیدیم. حتی وضعیت نسبت به دولت گذشته به باور بنده به وخامت گراییده است. من باز تاکید میکنم، امیدوارم در تهیه برنامه های توسعه همون اجماع نخبگانی که شما مطرح فرمودید در عمل اجرا بشود. دقت میفرمایید، و اگر این نشود، اگر افراد قانع نشوند، اگر اقناع حتی اگر نمیخواهیم به سمت اجماع نخبگانی برویم، برویم به سمت اقناع نخبگانی. دقت میفرمایید، یعنی ما بالاخره یک مفاهمه ای داشته باشیم، یک دیالوگی داشته باشیم با افراد صاحب نظر. حالا یک نکته ای که در مورد انتظار تورمی شما فرمودید، در ادبیات اقتصاد کلان در مورد شکل‌گیری انتظار تورمی به درستی مطرح میشه که عامه مردم به برخی تحلیلگران اقتصادی مستقل مورد اعتماد رجوع میکنند. دقت میفرمایید، و نظر این افراد بسیار مهم میشه در واقع تعیین انتظارات تورمی. حالا مثلا در مورد اینکه ارز 4200 آیا واقعا تورم هست و ارز 4200 آیا واقعا تورم ایجاد میکند یا نمیکند، اگر ما میخواستیم به روش علمی
این مسئله رو حل کنیم، اتفاقا همون اجماع نخبگانی میتونست جواب بده. یعنی عرض کردم انتظار تورمی جامعه رو افراد جامعه شکل میدهن. البته یک نکته دیگر هم تاکید کنم، اینکه انتظارات تورمی هم داشته باشیم لزوما به معنای این نیست که تورم خواهیم داشت. در گذشته یک زمانی وقتی قیمت برخی از کالاها افزایش پیدا کرد، قطعا انتظارات تورمی افزایش پیدا کرد، حتی موجب آشوب شد، ولی در عمل تأثیری روی نرخ تورم نداشت. انتظارات تورمی مثل جرقه است. اگر این جرقه در یک انبار بارود صورت بگیره موجب انفجار میشه. اگر این جرقه در یک انبار کاه صورت بگیره موجب اشتعال میشه. اگر این جرقه در هوای آزاد انجام بشود هیچ تأثیری نداره، اصلا موجب اشتعال و انفجار هم نخواهد شد. این بستگی به محیط پیرامونی داره که انتظارات تورمی در چه شرایطی شکل بگیرد. من احساس میکنم که باید روی تدوین سیاست‌های اقتصادی و تدوین سیاست‌های توسعه‌ای یک مقدار بیشتر کار بشه. دولت در ابتدای کار هست، میدونم بالاخره آمال و آرزوهای زیادی هم دارن، آرزوی موفقیت هم برای دولت میکنیم، امیدوارم همه مردم هم کمک کنند، همه کارشناسان هم کمک کنند که دولت موفق بشه، چون موفقیت دولت موفقیت کشور هست. ولی چو درد در تو نبیند کرا دوا بکند. خیلی سپاسگزارم. آقای دکتر، اجماع نخبگانی البته جمله بنده نبود، من فقط به نقل از رئیس محترم جمهوری که امشب در صحبتشون به کار بردن گفتم و شما هم بله توضیح دادید. اجماع نخبگان قطعا بهترین نتایج رو خواهد داشت. فکر میکنم، حالا نمیدونم، از شما میخوام بپرسم آقای دکتر، به نظرتون چشمانداز در این دو ساله با حضور بیش از 300-400 کارشناس اقتصادی از سراسر کشور، همه دانشگاه ها داخل و حتی اقتصاددانای خارج از کشور، ما تونستیم این اجماع نخبگان رو فراهم بکنیم آقای دکتر؟ و دو سال و خورده هر شب برنامه زنده یک ساعت و نیم، بعضا بعضی شبها دو ساعت، و این رو جدا عرض بکنم، حمایت شخص مدیریت محترم شبکه بوده روی این برنامه که اینگونه باشه و همه کارشناسا با دیدگاه های متفاوت در کنار هم باشن و ما صبورانه همه دیدگاه ها رو بپذیریم و در معرض دید عموم قرار بدیم. به نظرتون تونستیم اجماع نخبگان رو آقای دکتر در چشم انداز نشون بدیم که میشود اجماع نخبگان داشت؟ احسنت. ببینید شما، من قدردان زحمات شما هستم. شما نشون دادید که با سعه صدر اتفاقا می شود یک محیط حرفه‌ای رو به وجود آورد که نظرات متعدد، مخالف، متضاد حتی در برخی مواقع در واقع ارائه بشود و سطح دانش تحلیل اقتصادی در جامعه ایران قطعا از طریق برنامه چشم‌انداز افزایش پیدا کرده و امیدوارم که سایر شبکه‌ها و سایر رسانه‌های کشور هم بیاموزند از سه صدری که شما داشتید. بنده خودم به شخصه تشکر میکنم، میدونم که بعد وقتا اظهار نظرهایی که کردم، حتی خود شخص بنده اظهار نظرهایی که کردم میتونست مشکل زا باشه، ولی تشکر میکنم که این سه صدر وجود داشته و امیدوارم که درسی بشود بقیه در واقع نهادهای کشور هم بپذیرند، با سه صدر نگاه کنند، چشم پوشی کنند اگر یک وقتی صحبتی میشود یا موضعی گرفته می شود که برخلاف نظرات عزیزان هست، چه بسا که فرد مقابلی که نقطه نظر مخالفی رو مطرح می کنه، چه بسا که اتفاقا برخی از حقیقت در صحبتهای فردی باشه که مخالف ما هست. من صمیمانه از زحمات شما جناب آقای دکتر پرویزیان و از زحمات در واقع مدیر محترم شبکه ایران کالا و همکاران محترم تشکر میکنم. امیدوارم که همین راه رو ادامه بدیم. من شما لطف نارید، حالا بعضا مردم هم شوخی میکنن یا دوست دارن، حالا یه شب دو شب مگه مرخصی هم بریم، یا حالا بلدید کسالت چیزی هم نباشیم، پیام میدن چی شد جلو گرفتن دیگه، اجرا نکنی نیای، نگرانت شدیم، و نشون میده که مردم هم خیلی علاقمند هستن و پیگیری میکنند. من در مورد عرض 4200 آخرین در واقع خبری که از ریاست محترم جمهوری دستم رسیده این است، ایشون گفتن عرض 4200 تومانی در یک مقطع بر اساس شرایطی ایجاد شد اما موجب رانت و فساد و ارتباطات ناسالم شد. خط قرمز ما در حذف ارز ترجیحی معیشت مردم است. در حذف ارز ترجیحی به 3 نکته توجه داریم: اجماع نسبی مجلس و دولت، اقناع نخبگان و افکار عمومی، و حفظ قدرت خرید مردم در کالاهایی که قیمتشان تغییر می‌یابد. این در واقع جمله کامل رئیس محترم جمهوری هستش.
در این باره که از خود اطلاع رسانی دولت هم برای من رسید، دوستانم کمکم کردن که یه مقدارم شما نگران بودید در مورد ارز 4200. بالاخره هست این نکات رو ما داریم زوایای مختلفش رو بررسی میکنیم، انشاءالله که بهترین ها رقم بخوره. از هر دو بزرگوار تشکر میکنم، شبتون بخیر، خدا نگهدار.